السلام علیکم دوست عزیز، خوش آمدین. امروز ما و شما برنامه ابتدایی آموزشی تزریقنامه مدیریت تدارکات که عبارت از مضمون پالیسی و طرز العمل است آغاز میکنیم. ساختار این مضمون طوری است که شما پیش از اینکه به کورس تشریف آورده باشین باید برای 10 ساعت مطالعه قبلی از قانون تدارکات و طرز العمل تدارکات مطالعه داشته باشین تا با یک سلسله موارد آشنایی داشته باشین پیش از پیش. این مضمون ما متشکل از 8 فصل است. در ختم مضمون ما و شما یک امتحان کتاب بسته برای 2 ساعت داریم. البته امتحان تحریری می باشد. علاوه شما خبر دارین که برنامه ابتدایی PPMC متشکل از 4 مضمون تحریری و 4 مضمون تقریری و 1 مضمون که به شکل تحریر شما تحقیق نوشته میکنین تشکیل گردیده. یعنی در اخیر از این 4 مضمون تئوری شما یک تحقیق انجام میتین که به نام مضمون پنجم یاد میشه. شما امروز مضمون اول از این برنامه که عبارت از PPMC1 هستند که عبارت از پالیسی و طرز العمل. مضمون دوم پلانگذاری تدارکات است یا PPMC2. مضمون سوم ما PPMC3 است که اسناد داوطلبی بوده و مضمون چهارم ما PPMC4 است یا 4 است که ارزیابی افراد را تشکیل میده. زمانی که هر 4 مضمون ختم میشه مضمون پنجم ما تحقیق است که به نام PPMC5 یاد میشه. تحقیق البته بر شما راهنمودی داده شده و داده میشه که شما در مضمون سیم وقتی که در اسناد داوطلبی آغاز میکنین بر شما تاپیک مشخص میشه که شما در کدام مورد باید یک تحقیق را ترتیب بکنین که متشکل از 8000 کلمه بوده باشه و 4 مضمون قبلی یاد شده تئوریکی را در بر بگیره. میشه که 10% کم زیاد باشه، کدام مشکل نیست. این مضمون ما و شما یک سلسله اهداف داریم که توجه شما را به آن جلب میکنم. در اخیر از این برنامه شما خواهد دانستین که بفهمین تدارکات عامه، انکشاف اقتصادی و حکومتداری خوب چی است و چه ارتباط داره با هم. 6 اصل مهم تدارکات عامه را خواهد فهمیدین. از جمله 6 اصل دیگه که به نام ویفیم یا ارزش پولیس در تدارکات عامه ایره خواهد فهمیدین. اصل دیگه که مربوط به اصول تدارکات میشه عبارت از شفافیت در تدارکات عامه هستند. ایره خواهد فهمیدین. علاوه شما در تدارکات عامه حسابداری و مفهوم حسابداری خواهد فهمیدین. همچنان مسئولیت نهادها، کمیته ها و ادارات و مسئولین مختلف را و نقش آنها را خواهد فهمیدین. چرا؟ شما در بخش تدارکات مصروف هستین، در یک بخش و در یک پوزیشن و یا طور مثال منیست یک مسئول یک بخش خودتان هم هستین. یعنی در سیستم تدارکات که ما از بالا که عالی ترین مقامش کمیسیون تدارکات ملی است و اخرین واحدهایش به اصطلاح شعبات شما است، مثلا شعبات مدیریت اجناس، مدیریت امور ساختمانی، خدمات مشروعاتی و غیر مشروعاتی و تسهیلات و پلانگذاری و امثال سو یاره خواهد فهمیدین. و همچنان کمیسیون ها و کمیته هایی که وقتا فوقت ایجاد میشه در اون مورد باید بفهمین. موضوع دیگه که بسیار مهم است مسائل اخلاقی است
که شما اخلاق مسلکی را و منشور اخلاقیت در تدارکات عامه را بفهمین. هكذا شما به مواد مهم قانون تدارکات و احکام مهم طرز العمل تدارکات بلد خواهد شدید. میایم به فصل اول ای درس که عبارت از شناخت تدارکات عامه هستند. شما باید تدارکات عامه را بفهمین. چرا؟ تدارکات امروز یک موضوع عام شمول هستند. همه مردم در این مورد معلومات داره، ولی کسی زیاد کسی کم جان شمول هستند. این در کل دنیا تدارکات وجود داره و نه تنها تدارکات عامه بلکه تدارکات انفرادی، تدارکات خصوصی و امثال از وجود داره. امروز ما و شما تدارکات عامه را به معرفی میگیریم. چرا؟ ما و شما کسایی هستیم که در بخش تدارکات عامه مسئولیت داریم و برای جامعه خدمات آماده می سازیم. بنابراین شما باید با این مفهوم آشنا شوید. در تدارکات عامه ما و شما این اهداف را دنبال خواهد کردیم که شما داخل بفهمین که اصطلاح تدارکات عامه چیست و چرا ما این اصطلاح را به نام تدارکات عامه به کار میبریم. همچنان طبقه بندی های مختلف در تدارکات وجود داره که به او شما بلد شوید. تدارکات از آغاز تا انجام مراحل مختلف داره، اما ما به خاطر آسانی کار و به خاطر فهماندن شما این به 3 روند اساسی تقسیم کردیم که شما یک آگاهی لازم داشته باشین و علاوه از او اصول از که مربوط به تدارکات میشه بفهمین. سوال مطرح میشه از شما که تدارکات عامه چی است، چرا مهم است و در رشد اقتصادی کشور و میزان حکومتداری افغانستان چه رول مهم را بازی میکنه. این موضوعات به شکل عمده شما امروز بحث خواهد کردین. سوالی که قبلا اشاره کردم به شکل مشخص از شما پرسیده میشه. شما یکی 2 دقیقه مکس بکنین، من حیث مسئولین بخشای مختلف، من حیث کسانی که عملا تدارکات انجام میتین، از شما پرسیده میشه که تدارکات چرا مهم است و تدارکات چی است. شما با الفاظ خود فکر بکنین و بدون از اینکه شما یک تعریفات تیپیکی را که ما در پریزنتیشن برای شما دادیم، شما با الفاظ خود فکر کرده او را تعریف کنین که شما چقدر از این مبحث یا تدارکات عامه معلومات دارین. ایره شما در 5-6 سطر ترتیب کرده با خود داشته باشین و ببینین زمانی که ما بر شما تعریفات دادیم و شما به قانون مراجعه کردین گشته، ببینین که شما چقدر درک داشتین و دارین از تدارکات عامه. دوست عزیز، هر مبحث را که ما و شما آغاز میکنیم باید او را اول تعریف بکنیم، اول بشناسیم. بنان ما و شما در اینجا تدارکات عامه را اول تعریف میکنیم. دوست عزیز، در مورد تدارکات تعریفات گوناگونی وجود داره. شما خبر دارین که در دنیا سازمانهای وجود داره، ادارات وجود داره، بانک های وجود داره که هر کدامش سیستم تدارکات عامه را در کشورهای مربوطه و در دنیا تنظیم و راهنمایی میکنن. مثلا بانک جهانی، بانک انکشاف آسیایی، بانک انکشاف افریقایی، USAID، اتحادیه اروپا و امثال از او. تعریفات گوناگون داره. کشورها و سازمانهای مختلف گایدلاین‌های داره در این مورد، تعریفات خود داره. اما قانون ما و شما هم
تعریف بسیار جامع نظر به شرایط و احوال جامعه خود ما تدوین و ترتیب کرده که ما توجه شما را به او معطوف می دارم. ولی پیش از اینکه ما تعریف تدارکات در قانون خود بگوییم، بگویی مثال از جمله مقدر گایدلاین را که ما نام بردم، یک تعریف را که به نام یک عالم آر اسمیت نام داره و تدارکات تعریف کرده که تدارکات چیست. میگه تدارکات عبارت از تهیه و فراهمسازی اجناس و خدمات است از طرف دولت توسط دولت برای اجرای امور دولت. یعنی این تعریف است که آر اسمیت کرده، اما در این تعریف یک جزء بسیار اساسی و یک رکن اساسی تدارکات که ما و شما او داریم به نام تدارکات امور ساختمانی در نظر گرفته نشده. شاید در دیگه تعریفات دیگه موجود باشه که شباهت به تعریف ما کمتر داشته باشه. ما میگیم که قانون ما تدارکات عامه را چه قسم تعریف کرده. میگه تهیه و فراهمسازی امور ساختمانی اجناس خدمات و خدمات ضمنی آنها توسط ادارات با استفاده از وجوه عامه عبارت از تدارکات عامه می باشد. یعنی تعریف ما بسیار جامع است، قانون ما بسیار جامع تعریف کرده. چرا؟ دیگه در برگنده همه جوانب و مواردی که به تدارکات ارتباط میگیره، یعنی به شمول خدمات ضمنی از او نمانده. ما نمیتونیم بگیم که اگر ما این تعریف قبول بکنیم که عبارت از فراهم آوری و یا تهیه خدمات امور ساختمانی و اجناس است به شمول خدمات ضمنی از او، دیگر چیز نمیمانه. تمام تدارکات را که شما انجام میتین، ادارات ما انجام میته، تشکیل دهنده از این موضوعات است. مثلا شما اینجا تصویر میبینیم، مثلا تصویری که امور ساختمانی دلالت میکنه، تصویر میبینید که به امور خدمات دلالت میکنه، تصویر را میبینید که انواع و اقسام اجناس اینجا وجود داره، بنان چیزی نمیمانه و هر کدامش از خود البته خدمات ضمنی از او داره که باز در وقت ما شما سر صحبت خواهد کردیم. قبلا اشاره کردیم دوستان عزیز که تدارکات تنها دولت یا تدارکات عامه نیست، بلکه اشخاص و افراد تدارکات انفرادی را انجام میده. سکتور خصوصی تدارکات خود انجام میده. تدارکات است چی یک کسی برای خانواده خود، برای یک سازمان بسیار کوچک، به یک شرکت و به یک سکتور خصوصی و یا برای دولت به یک وزارت و یا به یک اداره بزرگ انجام میده. تدارکات است. این تدارکات با هم نکات مشترک داره و تفاوت‌ها هم وجود داره. یعنی در بین تدارکات عامه و تدارکات خصوصی تفاوت‌ها و مشابهت‌ها وجود داره. یعنی شما این دو تصویر میبینید، دو سیب هستن، بسیار با سرعت شما میبینید و بلد هستین که بسیار با هم شباهت دارای ویتامین‌های مشابه، ذائقه نسبتا مشابه و جسامت نسبتا مشابه و امثال زوره. اما از لحاظ رنگ میبینید یکی سرخ است، دیگه سبز هستن. امکان داره که از لحاظ ذائقه هم تا اندازه فرق داشته باشه، از لحاظ قیمت و دیماندی که در بازار کسی مراجعه میکنه شاید فرق داشته باشه، اما هر دویش سیب هستن. بنان تدارکات هر دویش تدارکات هستن، هر کلش تدارکات هستن، چه افراد برای خود، چه سکتور خصوصی برای خود، چه اداره عامه برای اجرای امور عامه خود انجام میده، تدارکات هستن، ولی مشابهت‌ها و تفاوت‌ها را از خود داره. حال ما بر شما وظیفه میتیم، شما منایس کارمندان تدارکاتی برای یک دو دقیقه مکس بکنین و بدون از اینکه شما از این درس امروزی استفاده بکنین، اما مشابهت‌ها که بین سکتور خصوصی تدارکات سکتور خصوصی و تدارکات عامه وجود داره و یا تفاوت‌های وجود داره،
در این مورد دایره 12 سطر چیزی نوشته کنید و ایرا به شکل گروپی اگر نوشته کنید بهتر است، با خود داشته باشین. اگر کدام دوست شما در گروپ تنظیم نبود میتونه که به شکل انفرادی هم نوشته کنه. چرا؟ این شما باز میتونید فردا، ماه بعد، سال بعد خود مقایسه بکنین که حال در کجا بودین و با اخذ کورسا و مطالعه که انجام دادین چقدر تفاوت به وجود آمده. بنان دوست عزیز، شما در این مورد در مورد تفاوت‌ها و مشابهت‌های سکتور خصوصی و عامه دایره 12 سطر نوشته میکنین. علاوه باز شما برای یک دو دقیقه فکر بکنین که شما عواملی که بسیار عمده است و تدارکات عامه را بیشتر تابع قانون و مقررات می سازه ولی تدارکات خصوصی نمی سازه. چیست؟ اما عوامل پیدا کنین که کدام عوامل سبب شده که تدارکات عامه بیشتر تابع مقررات و قوانین است ولی تدارکات خصوصی نمی باشد. بنان ایره هم خودتان بدون از اینکه شما از این مواد استفاده بکنین تصور بکنین برای یک دو دقیقه هر زمانی که از کورس فارغ شدین همون سوالی که از خود کردین جواب بدین. حداقل دایره 12 سطر که شما عوامل عمده را کاتگورایز بکنین که ای عامل ده عوامل وجود داره که ایره متمایز می سازه که تدارکات عامه بیشتر تابع قانون است و مقررات است و تدارکات خصوصی نمی باشد. همچنان یه میبینه که چقدر تفکر کرده، میگه که آن عوامل را نام ببرین که بالای سکتور خصوصی و سکتور تدارکات عامه تأثیر گذار هستند. اونجا تفاوت‌ها بوده، اونجا تمایز تابعیت قانون و مقررات بوده، در اینجا عوامل تاثیرگذار برای هر دو سکتور هستند. شما به طور مثال کاتگورایز می سازین که گروپ اول طور مثال تدارکات عامه اول ای عامل سرش تاثیر گذار است، ای عامل میشه داد و هزار خدر کی بوده. بعد از او به تدارکات خصوصی را عنوان بتین و عواملی که بالای تدارکات خصوصی تاثیر گذار است او را یک پای دیگر نوشته بکنین. حداقل دایره 12 سطر باشه به شکل گروپی. اگر کدام دوست ما در گروپ تنظیم نباشه مشکلی نیست، به شکل انفرادی هم میتونه که ترتیب بکنه، با خود داشته باشه، یک نوع اندوختی شما را نشان میده و تفاوت ذهن و انکشاف فکری شما را نشان میده که در کجا بودین و چقدر تفاوت کرده امروز. دوست عزیز، میماله با مقایسه تدارکات عامه و خصوصی ما شما را وظیفه داریم در دوسیه سوال شما خودتان را پیدا میکنین. ما از جمله ده موارد که تفاوت‌ها بین تدارکات عامه و خصوصی وجود داره 4-5 موضوع زوره مشخص ساختیم و به خاطر فهماندن شما دوستا او را ما اینجا بیرون نویس کردیم و نشان دادیم که تدارکات خصوصی و تدارکات عامه در مورد این موضوعات چی واکنش نشان میده و چی تفاوتایی را نشان دهنده است. دوست عزیز شما خوب گوش کنین. میگه که موقف طرفین، موضوع اول ما موقف طرفین هستن. وقتی که نام طرفین ما میگیریم همیشه در تدارکات دو جهات وجود داره، یکی فرمایش دهنده است، یکی اجرا کننده فرمایش هستند، یکی مشتری و دیگهش تامین کننده است، یکی خریدار دیگهش فروشنده است. هر نامی را که میمانند. البته ما پشت اصطلاحات علمی زیاد نکشیم. ما اصطلاحات البته در ساختمان اصطلاحی جدا داریم، در اجناس اصطلاحی جدا داریم، در خدمات مشروطی و غیر مشروطی اصطلاحات جداگانه داریم. ولی شما فکر بکنید که دو بود، یک را فراهم میکنه دیگهش طلب میکنه، یعنی یکی مشتری است و یکی فروشنده است.
بنان در مقابل هذه موقف طرفين تدارکات خصوصی چی میگه و عامه چی میگه که موقف خصوصی مشتری و تامین کننده در تدارکات خصوصی یکسان است. چرا یکسان است؟ هر دویش نهاد حقوقی برابر هستند. هر دویش نهاد خصوصی هستند. کدام لینک با اداره عامه نداره. فرق شاید موجود باشه و هم فرقش در این خواهد باشه که از اندازه توان مالیش فرق داشته باشه. ولی دارای جواز مشابه، میعاد مشابه جواز، خصوصیات کاری مشابه، صلاحیت اجرایی مشابه و امثال از او. اما شاید یکی میلیاردر باشه، یک صد میلیونر باشه. اما موقف در تدارکات عامه فرق میکنه. یعنی اونجا مشتری که عبارت از سکتور عامه است، دولت است، میتونه که در تهیه و ترتیب قوانین و مقررات تاثیرگذار باشه و از قدرت یک جانبه استفاده کنه. مثل که بارها شده که حق فسخ موافقتنامه را در اختیار خود همیشه داشته، ولی جانب مقابلش که عبارت از فروشندهش است یا آماده کنندهش است یا اجرا کننده فرمایشش است، این صلاحیت نداره. بنان در اونجا موقف طرفین فرق کرد. در اینجا صرف از لحاظ مالی فرق کرد، ولی در اونجا از لحاظ مسائل دیگه قانونی شرایط و از لحاظ صلاحیت فرق کرد. دیگه موضوع حساب دیز دوست عزیز، در تدارکات خصوصی اشخاص و افراد کارمندان تدارکات در مقابل سهامداران مکلفیت داره یا حساب دیسته یا جواب میده. چرا؟ میشه که یک شرکت خصوصی متشکل از 3-4 نفر، 2 نفر، 1 نفر تشکیل شده باشه. او سرمایه شخصی خود داره. افراد و اشخاص با اساس پالیسی که خودشان جور کرده استخدام میکنه. دلش که با کسی معاش زیاد میده کم میده. دلش که شرایط کاری را چه قسم تنظیم میکنه. بنان کارمندایی که اگر تخلف میکنه، فروگذاشت میکنه یا وظایف انجام میده، در مقابل مسئولین شرکت و سهامدارا حسابدهی میباشه. برعکس در تدارکات عامه چنین نیست. در اونجا کارمندان تدارکات اشخاص افراد در مقابل مردم عام، نهادهای قانونی و امثال از او حسابدهی و جوابدهی میباشه. نمیتونه که یک فرد توسط یک شخص، توسط یک اداره کوچک مورد عفو قرار بگیره. چرا؟ در اونجا قوانین وجود داره. در اونجا مردم عام از شما سوال میکنه، از شما حساب میخواه. شما یه باز بخش حسابدهی بسیار به دقت میخوانید که چگونه کارمندان تدارکاتی، کسایی که بودجه عامه را به مصرف میرسانند و تدارکات انجام میده، در مقابل مردم، در مقابل نهادهای اجتماعی و جامعه و قانون جوابدهی میباشه. پیچیدگی مراحل از دوست عزیز، میبینین که پیچیدگی مراحل تدارکات در تدارکات عامه و خصوصی یکسان نیست. یعنی در تدارکات خصوصی این مراحل بسیار ساده است و هیچ نوع موانعی وجود نداره تا مانع پیشرفت مراحل تدارکاتی سکتور خصوصی شود. به طور مثال، اگر شما بر سکتور 1000 میلیون، 100,000، 10 میلیون و 20 میلیون تدارکات انجام میدین، تابع قانون تدارکات افغانستان نمی باشید. شما همه سلسله مراتب بسیار پیچیده را که از کجا آغاز بکنین، چگونه آغاز بکنین، امضاهای کی را باید بگیرین، اسناد سپورت داکومنت یا اسناد حمایتان چه قسم تنظیم بکنین، چگونه وجود را به اصطلاح به دست بیارین و اوامر چه قسم کسب بکنین و بعد از اقدام بکنین. در حالی که در اونجا بسیار به سادگی رئیس امر میکنه، یک نفر روان میکنه برو 1 میلیون جنس از بازار تدارک کو ثبات بر ما برسان.
1000 بر ما تدارک بکو یا خریداری بکو بر ما برسن. یعنی در اونجا پروسه بسیار ساده وجود داره، مراحل بسیار ساده وجود داره، پیچیدگی وجود نداره که موانع ایجاد کنه برای پیشرفت مراحل تدارکاتی و یا به اصطلاح برکود مواجه بسازه. اما شما خود نمیتونید دوست عزیز که در تدارکات عامه از این شیوه استفاده بکنید. چرا؟ تدارکات عامه بسیار موانع سختگیرانه داره، انعطاف بسیار اندک وجود داره و حتی هیچ وجود نداره. شما مکلف هستین که طرز العمل مفصل را تعقیب بکنین، عملی بکنین و در بسیاری موارد نگرانی داشته باشید. در مورد تصامیمی که اجرا میکنین باید جواب بدین که تصامیمتان همیشه بی‌طرفانه است، منصفانه است، عادلانه است. در غیر از مورد بازپرس قرار میگیرین. انواع و اقسام طرز العمل را و تطبیق اصول مختلف تدارکات که ما پیشتر اشاره کردیم و بعدا شما مفصل در درسای دیگه میخوانین، پالیسی‌هایی که بر سطح ملی تدوین شده از او باید پیروی بکنین. نمیتونید بگویید ما بلد هستم، برو جنس بسیار ساده است، 10,000 20,000 است، امسال 1,000,000 است یا 600,000 است، امسال حضور ما خودم بلد هستم. این کار نه دوست عزیز. شما مجبور مکلف هستین که امور روش‌های تدارکات که بر شما مجاز هستن در هر موردی که اجازه میده او رو دنبال بکنین و تدارکات خود انجام بدین. دیگه دوست عزیز اهداف هستن. اهداف تدارکات خصوصی یک چیز است، در تدارکات عامه چیزی دیگه است. عمدتاً اساسی ترین هدف سکتور خصوصی اهداف تجارتی است و عامل که تاثیرگذار است عبارت از هدف تجارتی است. کوشش میکنه که سکتور خصوصی همیشه منفعت بیشتر و ضرر کمتر متقابل شود. هر کار را که انجام میده، به طور مثال در یک مقطع زمانی میبینه در یک نوع تدارکاتی که او برو میشه که میفهمه که خساره میکنه، خود کنار میزنه، انجام نمیده، جبری مجبور نیست. اما اگر واسه دولت شما ببینید در اونجا خوی کار شده نمیتونه. دولت اگر ضرر میکنه اگر فایده میکنه، خدمات باید آماده بسازه، احتیاجات مردم باید مرفوع بسازه. بنان هدف عمده تدارکات خصوصی به دست آوردن منفعت بیشتر و تقابل ضرر کمتر می باشه. چرا؟ او کوشش میکنه که مارکت بزنس موقعیت داشته باشه، حیثیت داشته باشه، موجودیت داشته باشه. او وقتی میتونه که همیشه آگاه باشه، زیرک باشه و فعالیت‌های تدارکاتی را انجام بده که در اونجا منفعت بیشتر داشته باشه تا ورشکست نشه، اسانه کنار نره، اسانه خارج نشه. این اهداف تدارکات عامه دوست عزیز ده هدف وجود داره. چون سکتور عام است برای مردم خدمات عرضه میکنه، اونجا در قدم اول باید هر نوع تدارک انجام میده باید تضمین ارزش پولی در نظر بگیره. تدارکات انجام بده که ویفما یا ولو فارمانی یا ارزش پولی در اونجا نهفته باشه. چرا؟ وقتی که ما نام ارزش پولی را میگیریم فوراً به یاد ما میاد که در ارزش پولی مهمترین فاکتورش عبارت از مصارف مجموعی مالکیت است یا توتال کاست اف اونرشیپ TCO که را باز ما شما اشاره خواهد کردیم در آینده. این موضوع در نظر میگیره. همچنان در سکتور عامه کارمندان تدارکات باید اطمینان حاصل بکنه که رفتارش منصفانه است، فعالیت‌های شفاف هستند، در هر موردی را که انجام میده بر مردم حسابدهی است و در مقابل عرضه کنندگان و به اصطلاح سبا جواب میده و در برابر سکتور خصوصی که با اداره عامه البته خدمات آماده میسازه یا طور مثال داوطلبه و قراردادیه رفتار منصفانه انجام میده. دوست عزیز چقدر فرق کرد؟ اونجا یک هدف عمده بوده، در اینجا ده ها هدف است که ما به طور خلاصه ساختیم بر شما. دیگه ضرورت سیستم هستن. اگر بگوییم دوست عزیز در تدارکات خصوصی سیستم وجود نداره و اگر باشه بسیار اندک است. چرا؟ اونجا الزام وجود نداره، ضروری نیست. اون نمیتونه که یک پروسیجر بسیار طویله طی بکنه و برسه به تدارکات خود. از این تایم تصمیم میگیره، پروسیجر خود داره، پالیسی ساخت خودشان هستن،
در حالی که تو قانون داری، قانون تدارکات افغانستان، طرزالعمل تدارکات افغانستان، شرطنامه تدارکات افغانستان، البته شرطنامه مختلفه، همچون متحده الملل که وقت و زمان بر شما صادر میشه و نمود بر شما داده میشه، شما نمیتونید که از هیچ کدام از عدول بکنید. هر کدامش الزامی است دوست عزیز. پتا باید تعقیب بکنین، امضاها را باید به دست بیارین، مسئولین باید جریان قرار بدین. سر به خود کار انجام داده میتونین تا سیستم تعقیب نکنین دوست عزیز. زیاد به تفصیل نمیریم، میفهم که شما دوست عزیز به این موارد بلد هستین و عملا شما کار میکنین. دوست عزیز میگه تدارکات عامه چرا طبقه بندی میشه؟ از شما یک سوال است و در اینجا یک جدول است، یک شکل است که تقریبا 10 موارد تدارکات اینجا وجود داره. شما اجناس اینجا تدارک کرده میتونین، ساختمان و خدمات و امثال زوره. هر نوع ساختمانی که بخواید اینجا از سرک و از تعمیر و از کلینیک و شفاخانه هزار چیز گرفته اینجا شما میبینید. و اجناس با شکل که به 10 قسم جنس وجود داره. شما را ما وظیفه میتیم برای یک 2 دقیقه مکس بکنین و بعد از که فارغ شده از کورس دا الی 12 سطر در این موارد نوشته بکنید. 3 موارد هستند که می نیازمندی هایی را که شما انجام میتید به اداره تدارکاتی خود کدام هست، یعنی شما را کاتگورایز بسازید. شما طبقه بندی تدارکات بلد هستین. نیازمندی در طول سال مثال در مورد اجناس شما چقدر نیازمندی دارید؟ ما به طور اوسط یا به طور تخمینی همچنان در امور ساختمانی، در امور خدمات و امثال از او هر کدامش کاتگورایز میسازین. مثلا در اجناس شما انواع و اقسام اجناس دارین دوست عزیز. شما ایره بگوین که ایره چرا کاتگوری میکنین و کدام هان. ایره باید 10 الی 15 سطر شما ترتیب بکنین به شکل گروپی و کدام دوست در گروپ تنظیم نباشه مشکل نیست، با خود داشته باشین و باندوخته شما میافزاید دوستان. همچنان همی نیازمندی های شما که انجام میدین و تدارکات را که نام میبرین یه کاتگورایز بکنین، طبقه بندی بکنین. 1 2 3 4 با کدام طبقه بندی یا با کدام نوع تدارکات ارتباط میگیره. یا 5 الی 7 سطر نوشته بکنین اگر ساده میسازین، یعنی به شکل گروپ اگر ورده باشین و اگر به شکل نمرات جداگانه است 10 الی 15 سطر میتونین نوشته بکنین. به نظر شما میگه طبقه بندی تدارکات چرا مهم هستند؟ چرا ما طبقه بندی میکنیم؟ تدارکات است، پول عامه را مصرف میسن، چرا یک جایی ما هر چیز خند و خورت یک جا خریداری نو تدارک نمیکنیم؟ ساختمان و اجناس و خدمات و اجناس و هر نوع برنج و روغن و طور مثال چوب و سمنت و سخی گل هم چرا یک جا تدارک نکنیم؟ یعنی شما در مورد از او که چه اهمیت داره چرا ما طبقه بندی میکنیم؟ چرا مجزا میسازیم؟ ایرا 10 الی 15 سطر نوشته بکنین و چرایش جواب بگوین. عزیز ماده 3 قانون تدارکات بر شما کاتگورایز کرده، طبقه بندی کرده دوستا. مثلا در مورد اجناس در فقره 17 چیزی گفته، در امور ساختمانی در فقره 23 و در خدمات مشورتی در فقره 27 و در خدمات مشورتی در 22 و در غیر مشورتی 27 مطالب لا وجود داره و یا تعریفات لا وجود داره که توجه شما را به او معطوف می‌دارم. ما میفهم، ما یقین دارم دوست عزیز که شما ان شاء الله چیز فهم هستین، بلد هستین، ولی بازم من از یک مکلفیت مشترکاً باز صحیح میپردازیم که قانونی ما چی گفته. ماده 3 قانون تدارکات افغانستان اجناس چگونه تعریف کرده و دارای کدام خصوصیت باید باشه و سایر تدارکات. میگه که اجناس چیست؟ انواع مختلف اموال و اشیا است، چی تجهیزات باشه، چی تولید و مواد خام باشه، چی مایع گاز و جامد باشه و همچنان خدمات ضمنی از که در قبال از با وجود میاد و یا متقبل میشین شما عبارت از اجناس هستند. یعنی تمام انواع و اقسام اشیا و مواد، چی تجهیزات باشه، چی مواد خام باشه، چی تولیدات و مواد پخته باشه، ای به شکل میشه یا جامد باشه یا مایع باشه یا گاز باشه، ای عبارت از اجناس هستند و علاوه از او خدمات ضمنی هستند. خدمات ضمنی دوست عزیز خدماتی است که جزء اصلی
اجناس را تشکیل نمیده، اما زمینه را مساعد میسازه. مثلا شما در کیمیای صنف دا و 11 خواندین که کاتالیست چیزی است که خودش در تعامل کیمیایی سهام نمیگیره، اما پروسه تعامل را سرعت میبخشه و زمینه راش مساعد میسازه. اینا به طور مثال شما وسایل و تجهیزات تدارک میکنین، انتقال میکنین، دوست عزیز بارگیری میکنین، تخلیه میکنین و بالاخره نصب و منتاج میکنین. در این موارد حضورها به وجود میاد. وقتی که بر شما کسی نصب منتاج میکنه، استفاده رو بر شما نشان میده، مفت نمیکنه. حتما یک کسی، یک آدم انجینر، یک آدم کارفرما روان میکنه، یک آدم مسلکی و نصب میکنه، شما اجوره میگیره. این موضوعات و امثال اجوره عبارت از خدمات ضمنی است. خود دوست عزیز در اینجا یک شرط گذاشته است. و شرط چیست؟ گفته که خدمات ضمنی و عبارت از او خدمات است که از اصل جنس کده بیشتر نباشه. میایم سر امور ساختمانی. دوست عزیز امور ساختمانی شما بلد هستین. دوست عزیز شما انواع و اقسام ساختمانه میبینین. چه یک عماره که از آغاز نو شروع میکنی، چه یک تعمیر را که به اصطلاح تجدید میکنی، مجدد میسازین، چی تعمیرات را که رو ترمیم میکنی و یا تخریب میکنی، کار نمیت از بین میبرین، چیزی دیگه جور میکنین یا نوسازی میکنین و یا ساحه را آماده میسازین، حفریات انجام میدین، کندنکاری میکنین، نصب و منتاج میکنین یا امور تزمیناتی را و گپای دیگه که مربوط به ساختمان میشه عبارت از ساختمان است. یعنی ساختمان عبارت از اعمار مجدد، اعمار آغاز نو شروع، تخریب، ترمیم، نوسازی، حفر و آماده ساختن ساحه و امثال زوره. همچنان این خدمات ضمنی هم داره. دوست عزیز مثلا بر مکاری میکنین، شما تحقیقات انجام میدین، میبینین که مقاومت زمین چطور هستن، خاک و صخره چطور هستن و یا نقشه برداری میکنین از یک ساحه، تصویر میگیرین از یک تعمیر یا ساحه یا امثال زوره و یا امثال از بعض مثلا خدمات دیگه که اینجا ایجاب نمیکنه که من نام ببرم، که عبارت از ساختمان است و مطابق به مندرجات قرارداد انجام میشه. اما در اینجا هم گفته شده که خدمات ضمنی نباید از اصل ساختمان و یا از امور ساختمانی باید بالا باشه. اما یک استثناء وجود داره. چرا؟ کشور ما کشور تاریخی، یک کشور است که مسائل مذهبی، دینی، اماکن مقدسه و امثال زیادتر داره. اگر شما او رو ترمیم میکنی، یک اماکن مقدسه یا طور مثال یک جای تاریخی مثل بوتای بامیان و خرقه شریف یا بعض جای دیگه که اهمیت تاریخی یا اهمیت مذهبی یا اهمیت قدامت بشری داره، او رو شما ترمیمات انجام میدین و یا طور مثال در اونجا اگر شما خدمات ضمنیتن از ترمیمات بالاتر بره، کدام مشکلی نیست. خدمات غیر مشروطی دوست عزیز خدماتی است که نی اجناس است، نی امور ساختمانی است و نی جنبه مشروطی داره. دوستان مثلا شما تعمیر به کرایه میگیرین، موتر برای کارمندای خود به کرایه میگیرین، ما تعمیرات اجاره میگیرین برای گودام و برای یک دفتر و امثال زو وسایط و امثال زو که برای ازو شما اکثر اجوره میپردازین. این عبارت از خدمات غیر مشروطی است. یعنی خدمات غیر مشروطی اون فعالیت است که جنبه خریداری اجناس، امور ساختمانی، خدمات مشروطی را نداشته و شامل از این موارد است که بیشتر نام بردم. این خدمات میتونه که مربوط به حمل و نقل باشه، جمع‌آوری معلومات باشه و ارائه خدمات سکرتریات باشه. هیچ کدامش دوست عزیز جنبه ساختمان، امور اجناس و خدمات مشروطی را نداشته. میایم با فقره 22 که عبارت از خدمات مشروطی. عبارت از او فعالیت است که جنبه تخصصی داشته باشه، مشروطی و ذهنی داشته باشه و مربوط میشه به دیزاین، آموزش، نظارت، تفتیش و بررسی، ایجاد پروگرام‌های کامپیوتر و سافت‌ویر،
پیشنهادات متخصصین و نظرات اهل خبره و سایر خدمات مشابه مسلکی و تکنیکی این کلش مربوط به خدمات مشورتی، یعنی هیچ کدام شامل اجناس و امور ساختمانی نشده، مگر که جنبه معلوماتی داشته باشه میتونه که شامل از دو موضوع هم شوه، ولی به شرطی که شکل جنبه معلوماتی باشه و نتیجه فیزیکی و نداشته باشه. یعنی شما اولا نمیبینید که جنس است، چوکی است، میز هستند، ساختمان است، چند منزل است و امثال اون. یعنی خدمات مشورتی چیزی است که خلاصه جنبه مشورتی ذهنی و تخصصی داشته باشه. در اونجا ما نمیتونیم که اجناس باشه و یا طور مثال یک ساختمان باشه که ما بر درازی از را اشاره بکنیم. چرا ما علم اشخاص و یا طور مثال کوالیفیکیشن از را تدارک میکنیم، تجربه از را تدارک میکنیم، مسلک از را تدارک میکنیم. بنا اون میشه شامل به نظارت باشه، به دیزاین باشه، آموزش باشه، سافت‌ویرهای کامپیوتر باشه و یا سایر مشوره و نظریات موجود باشه. گفتم پیش اشاره کردیم که تدارکات ما مراحل مختلف داره. ما بر آسانی کار به 3 مرحله کلیدی یا به 3 روند مهم را ما تقسیمات کردیم. این کدام 3 روند دوست عزیز؟ اول مرحله آماده سازی و پلانگذاری است که بالکل مراحل ابتدایی است که در برآورده 3-4 موضوع اولیه است که شما آمادگی میگیرین. مثلا اگر شما تثبیت نیازمندی میکنین، شما پلان ترتیب میکنین، بودجه را تدارک میکنین و امثال از او. این موضوعات ابتدایی است. بعد از مرحله قبل از قرارداد است که خود داوطلبی انجام میدین شما. و مرحله سومش مرحله اجرا و مدیریت قرارداد است. هر کدامش به نوبه خود ما به شما تشریح میکنیم و اجزای دیگه خود داره. صرف مرحله دومشه 3 فیز کوچک دیگه داره که در برگردی چندین نوع مراحل است. مرحله اول شما که گفتیم که آماده سازی و پلانگذاری تدارکات هستند. شما را ما وظیفه میتیم که برای 1-2 دقیقه مکس بکنیم، از خود سوال نوشته کنیم. اونجا زمانی که از کورس فارغ شدین باز شما 10 الی 12 سطر یک چیزی نوشته بکنین به شکل گروپی. اگر باشه بهتر است، اگر کدوم دوست در گروپ تنظیم نباشه مشکل نیست. و از وقت فرصت شما ایرا جواب بدین. میگه فعالیتایی را که در این مرحله صورت میگیره شما نام ببرین و بحث بکنین. چی فعالیت صورت میگیره و چرا صورت میگیره؟ کدام فعالیت اول انجام میدین و چرا اول انجام میدین؟ اگر او نباشه یک فعالیت سیمی و چهارم شما به وجه جو انجام بدید، آیا صدق میکنه که شما تدارکات خوب آغاز کردین؟ ایره 10 الی 12 سطر نوشته میکنین و با خود داشته باشین. در مورد پلانگذاری تدارکات میگه شما یک مضمون جداگانه میخوانید دوستان، زیاد ما با دیتیل نمیریم، صرف همه قدر میگم که پلانگذاری یا مرحله آماده‌سازی بسیار مرحله مهم هستند. شما درسای بعدی خود یا مضمون دوم ما شما که بخیر بعد از ختم از پی پی ام سی 1 شروع میشه مشخص وقت شده و پلانگذاری تدارکات در وقت خواهد خواندین. چرا؟ در اینجا موضوعاتی وجود داره که ما نمیخوایم سر صحبت بکنیم که تدارکات پلانگذاری تدارکات چه اهمیت داره. وقتی که شما تدارکات پلانگذاری میکنین کدام خطرات و ریسک‌ها را به اصطلاح در اونجا مشخص بسازین که شما در جریان تطبیق مراحل تدارکات با او مواجه نشین و اگر مواجه شوین شما او را مدیریت کرده بتونین و اگر طور مثال شما او را مدیریت کنین به اصطلاح ریسک و خطر کمتر به خود متوجه بسازین، بس ترد پارتی و یا به اصطلاح به جانب مقابل و امثال از اون ترانسفر شوه. برن سر از موضوع زیاد صحبت نمیکنه، صرف هم میگیم پلانگذاری یک موضوع بسیار مهم و اساسی است در زندگی شخصی، رسمی، اداری، دولتی، خاصتا در امور تدارکاتی. پیشتر عرض کردیم که مرحله دوم ما بر شما به 3 فیز دیگه تقسیم کردیم که شما خوب بفهمین. مرحله قبل از وقت قرارداد بود که گفتم که این موضوعات است که مطلق به داوطلبی ارتباط میگیره. یکیش قبل از داوطلبی است،
دیگهش خودش داوطلبی است، دیگهش بعد از داوطلبی است. دوست عزیز ایناله موضوعاتی را که قبل از داوطلبی شما انجام میدین مربوط به مرحله دوم کدام هستند؟ شما شرطنامه را ترتیب میکنه و اعلان صادر میکنه. دوست عزیز یعنی این هنوز شما داوطلبی آغاز نکردین، بر شما هنوز افر نامده، شما فرگوشی نکردین، ارزیابی نمیکنین، بنان شرطنامه ترتیب کده اعلان صادر میکنین. در برخی از تدارکات اگه ایجاب بکنه شما پریویت میتینگ یا جلسه قبل داوطلبی میگیرین و در اونجا بعضا ایجاب میکنه که شما صاحب بازدید بکنین، یعنی داوطلبا میشه که بازدید بکنه که فلان پروژه تدارکاتی در کجا موقعیت داره، چگونه پروژه است، از نزدیک باید ببینه. همچنان بعضا دوست عزیز وضاحت میخواد. این وضاحت اکثرا در مورد شرطنامه که تا اندازه گنگ است و یا بعض موضوعات روشن نیست، یا خود داوطلبا پرسان میکنه و یا خود اداره متوجه به خلا و نواقص خود میشه. مثلا اگر داوطلبا یک شرکت متوجه شود که در شرطنامه کدام نواقص وجود داره، حق داره که از اداره توضیح بخواه. و یک شرط وجود داره که داوطلبی باید حداقل 10 روز که با ددلاین و یا با افرگوشی مانده باشه. این حق داره که چی کنه وضاحت بخواه. و داوطلبی مقاید میشه که 4 روز قبلتر که با ددلاین میمانه وضاحت بخواه. و اداره مکلف است که داوطلبی در مقابل وضاحت داوطلبی باز در ظرف 3 روز زایمه ترتیب بکنه و تمام داوطلبا که از شرطنامه برده زایمه صادر بکنه و داوطلبی مقاید در 2 روز. دوست عزیز البته بعضا خود اداره متوجه میشه، هیچ داوطلب متوجه نمیشه که والا ما یک اشتباه دادیم. به طور مثال در یکی از پروژه ساختمانی است، در اونجا اداره گفته که 2000 متر مربع کندنکاری، در حالی که کندنکاری هیچ وقت به متر مربع نمیشه، اما از پیش خطا شده. حال یا اداره متوجه شده یا یکی از شرکت ها متوجه شده، شرکت توضیح میخواه و اگه اداره متوجه میشه، اداره هر وقت متوجه شده پیش از ددلاین میشه زمینه را ترتیب بکنه و زمینه شرطنامه را و به تمام کسایی که شرطنامه گرفته صادر بکنه و اگه ایجاب بکنه وقتم تمدید بکنه. دیگه دوست عزیز استیج یا مرحله دیگه که یا فیز دیگه عبارت از خود داوطلبی است که در این مرحله شما افرا را جمع آوری میکنید، دریافت میکنید. زمانی که دریافت کردید هم زمان شما افرگوشی میکنید. بعد از که افرگوشی کردین اولین کاری که میشه افرا معاینه میشه که چیز شرطنامه خواسته بود و یا چی نوشته کرده. البته این کار هیئت ارزیابی میکنه و دیگه خودی ارزیابی هاست که شما ارزیابی با قبلی و بعدی دارین که در ارزیابی قبلی شما دوست عزیز مثلا ارزیابی مالی است، ارزیابی تکنیکی است، ارزیابی مکمل و مفصل هستند و امثال. دیگه بعد از مرحله داوطلبی است یا بعد از داوطلبی دوست عزیز که در اینجا شما در مورد قرارداد مذاکره میکنید و کسایی که برنده است برازو چون ارزیابی شد انتخاب شد که کی برنده است پیشنهاد ایتای قرارداد میکنید و کسایی که اگر میخواه استناد خواهی بکنه مطابق راهنمود و مطابق قانون که چگونه او استناد خواهی بکنه، چقدر میاد بر وقت داده شوه و با کجا اول مراجعه بکنه، اداره تدارکاتی چه مکلفیت داره و امثال و بالاخره بعد از اینکه از این موضوعات تیر میشه قرارداد عقد میشه و امضا میشه. عزیز مرحله سوم که ما شما در دوسیه استاد قبل خواندیم مرحله مدیریت قرارداد بود. یعنی مرحله سوم است که اینجا ما شما صحبت میکنیم. اینجا شما این جدول ببینین، اینجا رنگ سرخ است بنای مدیریت قرارداد، نقطه مرکزی است. البته دیگه موضوعات فرعی است. این با اداره قرارداد دوست عزیز مغالطه نشه. اولی را تشریح میکنیم بعد بحث موضوع میگیم. ما اینجا نوشته کردیم که مدیریت قرارداد در زیر نوشته شده که اداره قرارداد. مدیریت قرارداد چی معنی میده؟ مدیریت قرارداد عبارت از زمین مدیریت است که از آغاز تثبیت نیازمندی شروع میشه، سلسله به سلسله، مرحله به مرحله
و پتا به پتا تطبیق میشه و بالاخره به قرارداد میرسه و قرارداد تکمیل میشه، قرارداد مکلفیت جانبین ایفا میشه، پرداخت اجرا میشه، قرارداد کلوز و ختم میشه. این کل مرحله را در بر میگیره. این مدیریت قرارداد است. اداره قرارداد که البته ما از اخیر شروع کردیم بر شما خوب بفهمین. اگر ما باید اول برتن مدیریت ارتباطات میگفتیم، چون ارتباط از ما بر شما میتیم که لینکش شما صحیح درک بکنین. اداره قرارداد همون قرارداد است دوستان، همون اداره است که شما قرارداد امروز عقد کردی به شرکت ای بی سی. همین قرارداد باید از آغاز کار تا ختمش باید مدیریت شود. یعنی شما باید یک نماینده خود به نام مدیر پروژه را معرفی بکنید به قراردادی که او یک نماینده خود به نام عامل پروژه یا سایت انجینر اگه باشه، ساختمان اگه باشه معرفی میکنم و شانه به شانه، قدم به قدم، روزانه، البته ژورنال تمام حقایق نوشته میشه و اجرات نوشته میشه، قرارداد اداره میشه. من به اصل ارتباطش که عبارت از مدت ارتباطات است. این مدت ارتباطات البته لینک بسیار وسیع داره، چه ارتباطات خودی بین کارمندای اداره تحرکاتی، چه ارتباط با اداره تحرکاتی و شعبه نیازمند، شعبات تکنیکی، اداره در مجموع به خود وزارت مربوطه، چه ارتباطات با جانب مقابل که قراردادی شماست، داوطلبای شماست و در وقت و زمانشه. این ارتباطات باید شما همه به شکل رسمی و کتبی باید داشته باشید. موضوع دیگه که بسیار مهم است نظارت است. البته تمام اجرات باید نظارت شود، خاصتا زمانی که ما اونجا مدیریت قرارداد میگیم، زمانی که قرارداد ما عقد کردیم، این باید اگر ساختمان باشه، اگر اجناس باشه و اگر خدمات همسار از او، این باید نظارت شود. مثلا اگر ساختمان باشه، خب تا تطبیق شده میتونه بر شما قرارداد امروز امضا کردین، مکتوب آغاز کار بر شرکت دادین، شرکت کار خود آغاز کرد، اولین کار را که میگن اونجا کندرکاری انجام میده. این باید نظارت شود که مطابق با مو مشخصات تکنیکی که ما خواستیم، مطابق با مو کیفیت مناسبی را که ما میخواهیم کندنکاری صورت میگیره، با اون خب با مو بردرازی و با مو سایز را که ما گفتیم صورت میگیره و یا تفاوت داره. ما گفتیم که 1 متر عمق 70 سانتی بر، ای با مو شکل است یا کم زیاد است. این باید شما نظارت بکنید، شما کیفیت باید نظارت بکنید، شما میاد باید نظارت بکنید. آیا شرکت کار شروع کرده، آیا مانو ما وقت دادیم شرکت این کار خود به منوالی که پیش میره بمو میاد مدیریت کرده میتونه تکمیل کرده میتونه یا خیر. مصارف چه قسم کنترل میکنه یا میگه با بلایم قرارداد وجود داره که مصارف شراسن اداره متقبل میشه کار شرکت انجام میده، آیا این مصارف دلسوزانه است و یکی به بلایم میگه. یعنی کل موضوعات شما اینجا نظارت میکنید. حتی علاوه از که شما مدیر معرفی میکنید، وقتا فوقتا تریپای مانیتورینگ انجام میشه که دو تریپا 3 بودی مشخص میباشه. مثلا شعبه تدارکات، شعبه نیازمندی که استفاده میکنه سبا و شعبات تکنیکی و یا دیزاین امثال از که همو درست تطبیق میشه یا نمیشه. وقتا فوقتا 3 ماه بعد یا طور مثلا فیصدی کار که پیش میره یا گروپ مانیتورینگ ترتیب میشه و روان میشه و سایه کار کی ببینه. یادداشت باید حفظ شود دوست عزیز، تماما یادداشت باید رسمی و کتبی باید باشه، چی بین مدیر و عامل پروژه، چی بین اداره تحرکاتی و شرکت، چی بین اداره تحرکاتی و شعبات زیرا و امثال از او. یادداشت باید همیشه حفظ باشه. سبا در موردی همین یادداشت یک کسی انکار میکنه، نه تو نگفته بودی، ما گفته بودم، تو نگفته بودی، اینا بهتر رسما ما امضا گرفتیم، ما اسلام گرفتیم، تو جواب دادی، ما مکتوب بر صادر که تو جوابش دادی برای ما. به این خاطر باید یادداشت باید موجود باشه. اداره قرارداد سر صحبت نمیکنیم که همون اداره است که شما قرارداد امضا کردین. همون قرارداد باید از هر نگاه، هم از لحاظ شرایط، هم از لحاظ مصارف، هم از لحاظ کیفیت، هم از لحاظ زمان، هم از لحاظ پرداخته و سایر مواردی که ایجاب میکنه و به ارتباط به قرارداد صورت میگیره باید تنظیم شود. مسئولیت‌ها و مکلفیت‌ها، البته همیشه مسئولیت‌ها و مکلفیت دو جانبه وجود داره، مثل قسم ما اشاره کردیم. اگر شما میخواین که پیندوا می کچ دیلو کچ دیدو چیزی بده چیزی بگی. اگر شما میخواین شرکت بر شما یا داوطلب بر شما وظیفه را انجام بده و یا قراردادی بر شما کار انجام بده، باید شما هم یک سری موضوعات را صورت‌ها را برش آماده بسازین، سایه‌کار برش ترسیم بکنین، نفرتان معرفی بکنین، با مشکل مواجه میشه در ساحه مشکلات حل بسازین، شکلی قانونی باشه با شما ارتباط داشته باشه، یا مثلا پیمنت‌ها و پرداخت‌هایی که صورت میگیره با زمان اجرا شوه و همچنان جانب مقابل باید مطابق با مو افاری که قبلا ترتیب کرده بود قبول شده و مطابق با مواد قانون و قرارداد که جنبه قانونی داره باید عمل خود انجام بده. مدیریت خطر
دوست عزیز سر مدر خطرات ما در اسلاید سوم و چهارم هم یک دفعه اشاره کردیم دوست عزیز که این خطرات باید در استیج اول باید ایدنتیفای و مشخص شود. گفتیم که در بخش پلانگذاری شما را به تفصیل میخوانیم ولی ما هم برتر اشاره میکنیم خطرات همیشه وجود داره. خطرات به اصطلاح ناگهانی به وجود میاد. یک خطرات حالتی است که ناخواسته است دوست عزیز، شما نمیتونید دقیقاً پیش بینی بکنید ولی تصور کرده میتونید که ما اگه این قرارداد انتخاب بکنیم، ما اگه شیوه داوطلبی را برآورده، ما اگه این اجرات انجام بدیم، کدام خطرات در قبال دارن. بنان کوشش باید شود که در استیج ابتدایی باید این را ایدنتیفای شود، مشخص شود و مدیریت شود. کدام خطرات شما قبول کرده میتونید، کدام خطرات شما مینیمایز و حداقل رسانده میتونید، کدام خطرات به جانب مقابل انتقال داده میتونید، کدام خطرات مثلا به ترد پارتی یا به شخص سومی که بین شما و قراردادی وجود داره بعضی از وظایف انجام میتونه. مثال برای از انتخاب کدام خطرات خودتان قبول شده میتونید. یعنی خطرات باید همیشه شما در هر استیج متوجه باید بوده باشید. بیشتر اشاره کردیم که ما 6 اصل زرین در تدارکات داریم یا 6 اصول تدارکات عامه وجود داره که هر کدام در جای خود مهم است. امروز ما شما سر صحبت میکنیم خالی اشاره ولی 3 اصل زرین ما تشریح کردیم. سر دیگه تمیز سر یکی دو دقیقه مکس میکنیم گپ میزنیم. گفتم که اولین و مهمترین اصل تدارکات عامه ارزش در برابر پول است. ایرا به تفصیل دیگه به خاطر زمین خواهیم که ما شما یک فصل مشخص یک چپتر داریم به دو وقت صحبت میکنیم. حسابدهی کذا و شفافیت همچنان. این سه اصل ما در 3 فصل تشریح کردیم بعدا میخوایم. میم سر بی‌طرفی. دوست عزیز کارمندان تدارکاتی همیشه این اصل باید رعایت بکنن و همیشه بی‌طرفانه قضاوت بکنن. در مقابل داوطلبایی که واجد شرایط هستند باید عین زمینه مساعد بسازه و از عین امتیازات لازم باید برخوردار باشه. چرا؟ اگر شما در اینجا موضوع سکا و ناسکا خیش و خم و امثال زوره داشته باشین شما بی‌طرفی را حفظ نکنین. و یک چیز در مجموع بر شما عرض میکنیم که اگر شما یک اصل از این اصول تطبیق نکردین به این معنی که هر 6 اصل شما نتونستین تطبیق کرده، هر 6 اصول از زیر پای کردین. باز بودن به این معنی که تماما مراحل تدارکاتتان باید آزاد باشه، باز باشه، همگی باید خبر باشه. چه شما تدارکات اعلان میکنین کل مردم بفهمن که در فلان جا فرصت تدارکاتی یا فرصت قرارداد وجود داره. اگر واجد شرایط باشه به مراجعه میکنن. چه در وقت ارزیابی ها، چه در وقت فرگوشایی ها، چه در وقت ترتیب مشخصات و پلان ها امثال ازو و چه در مدیریت قرارداد و چه در حق قرارداد که با مبلغ باید مشخص باید باشه. بران پروسه و تدارکاتتان باید مالتان باید باز باشه. و موضوع رقابت است که رقابت به دوست عزیز سبب انکشاف میشه. اگر شما رقابت سالم بین شرکت ها و داوطلبای رقابت کننده تامین نکنین شما تدارکات خوب انجام داده نمیتونید. وقتی تدارکات خوب انجام داده نمیتونستین شما نمیتونین که به رشد و انکشاف اقتصادی کشور کمک بکنین. وقتی که در رشد و انکشاف اقتصادی کشور سهیم نشدین به این معنی که شما نمیتونین که خدمات با کیفیت و متوازنه برای جامعه عرضه بکنین. بنان این 6 اصل بسیار دقیق است، بسیار مهم است و توجه شما را خواهانیم که در تمام مراحل تدارکات همیشه باید تطبیق شود و شما توجه باید داشته باشید. از شما سوال میکنم دوست عزیز، رشد اقتصادی چیست و چرا تدارکات عامه در رشد اقتصادی و حکومتداری خوب مهم است؟ ایرا یک سوال هستن و 5 الی 7 سطر شما دیگه نوشته میکنید به شکل گروپی یا به شکل انفرادی هم نوشته کنید مشکل نیست و از خود سوال میکنید. در اینجا ما با گونه مثال یک موضوع اشاره کردیم که اهمیتش نشان میده بر شما، اما ده موارد دیگه وجود داره که شما با مو اهمیت و نزاکت از این موضوع اشاره میکنید که چرا تدارکات عامه در رشد اقتصادی و حکومتداری خوب مهم هستن اشاره کنید. نه به خاطر که 19% دولت ناخالص و 50% از بودجه ملی از مجاری تدارکات عامه به مصرف میرسه، از خاطر مهم است. شما فکر بکنید که 69 الی 70% بودجه عامه یا بودجه دولت شما تنها در بخش تدارکات به مصرف میرسونید. آیا مهم است یا نیست؟ اونجا 30 یا 31% پول دیگه میمانه.
مبلغ بودجه دیگه میمانه که سایر راه و سایر موارد استفاده میشه. بنان رقم بسیار درست و مهم بودجه اما در تدارکات و مصرف میرسه. از او خاطر مهم است. ولی موارد دیگه هم وجود داره که شما را ما مکلف ساختیم که یک دو دقیقه مکس بکنین زمانی که فارغ شدین بس 57 سطر در مورد نوشته کنین. رشد اقتصادی چیز دوست عزیز و پیشتر اشاره کردیم اگر شما تدارکات خوب انجام میدین از تدارکات خوب شما میتونید به رشد اقتصادی برسید. هرگاه به رشد اقتصادی رسیدین شما میتونید به حکومتداری خوب نائل شوین. حکومتداری خوب که اگر نائل شدین شما میتونید بر مردم عام خدمات با کیفیت عرضه بکنین. این حال چطور است تدارکات اما شما به رشد اقتصادی میرسید؟ اینجا میبینید 3 ستون یا 3 پیلر وجود داره. بسیار به دقت گفته که شما میتونید که از تدارکات اما به رشد اقتصادی چه قسم برسید. اقتصادتان همیشه باید پایدار باشه، سستینبل باشه، متکی به خود باشه، مقطعی نباشه، ثبات داشته باشه، ثابت قدم باشه. بعضا دیده باشین در گذشته شده هم تو بارها یک پروژه را آغاز کرده، پروژه بسیار پیچیده و مهم هستند. یک سال 6 ماه سرش کار کرده، نتونسته او را منیج بکنه، تنظیم کرده نتونسته. عوامل مختلف شاید بوده باشه، شاید مسائل امنیتی بوده باشه، شاید مسائل غیر ضروری بوده باشه، شاید مسائل بودجه بوده باشه و سایر مسائل، اما دوام داده نشده. او کاری که اینجا انجام شده به هدر رفته. زمانی که 1 سال 2 سال بعد 3 سال بعد باز پروژه شروع میشه اکثرا کارهای گذشته از بین رفته. به این خاطر باید شما اقتصاد پایدار داشته باشین، ثبات داشته باشین و تداوم اکمال باید باشه. اینطوری که شما اگه یک ساختمان در منزله شروع کردیم امسال یکی دو منزله جور میکنین با سال پول ندارین، با سال منیجمنت ندارین، با سال امکانات ندارین، با سال نمیتونین او را به منزل 4 و 5 و 6 برسانین. چی میشه او؟ تداوم ندارین که اکمال شود. او هم به اساس رطوبت، حوزه جوی و امثال از او کیفیت خود از دست میده، خراب میشه و شما مجبور هستید زمانی که باز پول پیدا کردین باز اگر میخواستین که تعمیر تکمیل بکنین مصارف اضافی را متقبل شوین. و این همه مرتبط به این میشه که دوستایی که منابع مالی چه قسم شما تخصیص میدین. بدون منابع مالی شما نمیتونین که اقتصاد پایدار داشته باشین، تداوم اکمال داشته باشین و برای اقتصادی نائل شوین. نه تنها منابع مالی که زیاتر سر منابع مالی فوکس شده ولی تمام منابع اگر شما قوی بشری ماهر نداشته باشین، شما اگر ماشینری نداشته باشین، تجهیزات نداشته باشین، مهارت نداشته باشین کلش هست. ولی به هر صورت شما اگر خواسته باشین برای اقتصادی برسید زیرای تدارکات این 3 ستون به دقت متوجه باشین که همیشه اقتصاد پایدار، تداوم در اکمال و تخصیص منابع مالی داشته باشین. علاوه دوست عزیز حکومتداری خوب با تدارکات اما چی رابطه داره؟ چرا؟ ما پیشتر گفتیم که 70 یا 69% وجوه عامه در بخش تدارکات به مصرف میرسه، یعنی حکومت به مصرف میرسه. اگر حکومت خوب باشه او را با وجه آسانش به مصرف میرسانه. خدا نخواسته اگر حکومت خوب نباشه او پول بیت المال به هدر میره، اتلاف میشه. حال برتر مثالی آوردن که حکومتداری خوب کیسه حکومتداری خراب کدام است. حکومتداری خوب هم حکومتداری است که قانون در اونجا حاکمیت بکنه، حسابدهی داشته باشه، اشتراک در شفاف باشه و ثبات داشته باشه در کار خود. چقدر گپای مهم هستند. یعنی همین 4 5 موضوع اگر ما تفسیر بکنیم بعدها ورق سرش تکمیل میشه که حاکمیت قانون یعنی چی. ما شما خود سریع را در جامعه خود دیده بودیم در گذشته هم، حتی در گذشته نزدیک در چندین سال 5 6 سال پیشتر ما شما میدیدیم قانون داشتیم، حاکمیت موجود بود ولی تطبیق صحیح نمیشه متاسفانه. حتی یک وکیل پارلمان میآمد از یک اداره از یک وزارت پروژه میگرفت. یک جنرال یک متنفذ قومی میآمد با کتی وزیر میشه وزیر وادار میساخت که باید پروژه برسن بدون معیارهای لازم بده. یعنی قانون حاکمیت اگر بود هم نداشت. چه رسابی که به سالهای گذشته اگر مراجعه بکنیم که هیچ قانون متاسفانه وجود نداشت، هیچ حاکمیت وجود نبود. بنان ما وقتی می حکومتداری خوب است که در اونجا قانون حاکمیت بکنه، اونجا اشتراک فعال باشه، شفافیت تامین شود، حسابدهی وجود داشته باشه، ثبات وجود داشته باشه. در مقابلش حکومتداری خراب کدام دوست عزیز از نامش معلوم است. خوب خراب، چیزی که خوب داره خراب نداره، برعکس از گپا. یعنی یک اداره ناکارا و فاسد می باشه، محرمیت اونجا حفظ نمیشه، هر کس در مداخله میکنه، هم موضوعات لیک و افشا میشه.
به این خاطر دوست عزیز شما اگه خواسته باشین که حکومتداری خوب را رواج بکنین، حاکمیت قانون، شفافیت، اشتراک عامه را، حسابدهی و ثبات باید رونق بدین و از ناکارگی داره، از عدم محرومیت، از محرمیت و از فساد باید جلوگیری شود. بیایم سری یک عنوان دیگه انکشاف اقتصادی و حکومتداری خوب چی است. وقتی که ما پیشتر لینک دادیم که یک انکشاف اقتصادی با حکومتداری خوب می انجامد، یک لینک بسیار خوب داره. زمان ما پیشتر عرض کردیم که ما میتونیم که از تحرکات عامه خوبتر به این انکشاف اقتصادی برسیم. چرا؟ در تحرکات عامه ما 5 هدف تسجیل کردیم که نمایندگی از انکشاف اقتصادی میکنه و با حکومتداری خوب می انجامد. ماده دوم قانون شما حکم میکنه، قانون تحرکات حکم میکنه که شما 5 هدف قانون تحرکات باید همیشه مراعات بکنید. دوست عزیز با وجودی که این اهداف تغییرات به وجود آمده، همه تغییرات ما در گذشتم اهداف ما در گذشتم داشتیم، همیشه که ما قانون تحرکات داشتیم با این اهداف ما آشنا بودیم، خب البته با کمی تفاوت و با توضیح و تشریح کم و زیاد، اما این اهداف به شکل از اشکال ما داشتیم. و کدام اهداف هستند؟ میگه تهیه و تدارک امور خدمات، اجناس، امور ساختمانی توسط اداره باید تنظیم شود. چرا؟ شما برای 35 میلیون نفوس افغانستان تدارکات انجام میدین. بنان هر نوع تدارکاتی باشه، چه ساختمان باشه، چه اجناس و خدمات باشه، این باید از طریق اداره تدارکاتی به وجه احسنش باید تنظیم شود و تهیه و تدارک شود. مثل که پیشتر اشاره کردیم دوست عزیز، در قسمت ادامه تهیه و تنظیم شفافیت باید تامین شود در تمام مراحلش که از تثبیت ضرورت گرفته تا ختم قرارداد باید تمام مراحل شما باید شفاف باشه. چرا ما پیشتر از کردیم سر شفافیت زیاد صحبت بخاطر از نمیکنیم که ما فصل دوم ما یا فصل سوم ما فکر میکنیم شفافیت است، چهارم ما حسابدهی است و فصل دوم فکر میکنیم که ولو فرمانی یا ارزش درباره پول هستند. سر زود وقت صحبت میکنیم، یعنی در تمام مراحل باید شفافیت تامین شود. یک جای گفته شده در گذشتم گفته شده بود در اهداف قانون که کنترل مؤثر وجود عامه باید ما داشته باشیم که خودش ولو فرمانی را دلالت میکنه، خودش ارزش پول در برابر تدارکات دلالت میکنه، یعنی پول وجود عامه است، از خود تو از رئیس تدارکات و از وزیر محیط نیست دوست عزیز. این باید به شکل مؤثرش کنترل شود و راهنمایی شود دوست عزیز، چرا که این خیرش به تمام ملت افغانستان یا به 35 میلیون نفوس افغانستان میرسه. زمینه یکسان بر تماما اشتراک کنندگان واجد شاید باید آماده شود. اگر شما خواسته باشین تدارکات خوب انجام بدین مطابق ماده دوم قانون تدارکات افغانستان اهداف قانون برآورده بسازین، یعنی یک هدف است که زمینه یکسان را به تمام اشتراک کنندگان و داوطلبان واجد شاید باید مساعد بسازین. اینجا که سکا و ناسکا، خوب و بد، خیش و خواب و امثال زوشناسا جدا جلوگیری شود دوست عزیز. دیگه در شما گفتین دوست عزیزی که زمانی که شما تدارکات انجام میدین همیشه باید کیفیت بسیار به دقت متوجه باشین. بعد از او هستی اقتصادیت باید در نظر بگیرین، چه اجناس باشه، چه ساختمان باشه، چه خدمات باشه، یعنی تامین اصلی اقتصادیت و با کیفیت بودن تدارکات همیشه در اجناس امور ساختمانی و خدمات باید شما رعایت بکنین. در غیر از او شما تدارکات خوب انجام نمیدین، با انکشاف اقتصادی نمیرسین، حکومتداری خوب دعوا کرده نمیتونین و خدمات با کیفیت و متوازنه بر جامعه عرضه کرده نمیتونین. فکر میکنیم که امروز ما به آخر درس رسیدیم. پیش از اینکه ما ارزیابی خودی را و تمرینات گروپی انجام میدیم یک مکس بسیار مختصر میکنیم و یک ریکاپ و یا توجه بر تکرار موارد بسیار عمده از شما جلب میکنیم که ما کدام موارد امروز مطالعه کردیم. آمدیم سر دوست عزیزی که تدارکات عامه را گفتیم که چی است، تدارکات خصوصی چی است، تفاوت‌ها بین تدارکات عامه و خصوصی چیست و مشابهت‌ها و تفاوت‌های عمده از این طرح ما شما با هم مقایسه کردیم. گفتیم که تدارکات عامه چرا تابع قانون است و چرا مقررات است و او نیستند
و همچنین عواملی که بالای زی اثرگذار بوده، عواملی که بالای تحرکات خصوصی اثرگذار بوده. برای دو قسم اشاره کردیم و قسم بر شما وظیفه دادیم که شما ورد وقت زمان باید رو ببینید. دیگه دوست عزیز، اما تو استیپ بای استیپ ما و شما مراحل مختلفه، روانده مختلفه، مثلا 3 روند اساسی را خود تحرکات براتون تعریف کردیم و باز گفتیم تحرکات همه چی بوده و امو 3 روند اساسی کدام هستن. بعد 3 روند ما یک روند است که عبارت از مرحله دوم بوده، بس 3 فیز براتون تقسیمات کردیم. گفتیم که قبل از داوطلبی، خود داوطلبی و بعد از داوطلبی سر از ما و شما صحبت کردیم. اصول ششگانه تحرکات ما و شما سرش مکس کردیم، صحبت کردیم و قسم اشاره کردیم دو 3 موضوعش و 3 فصل گفتیم که بخیر در 3 فصل بعدی ما و شما ان شاء الله زندگی بود سر صحبت میکنیم و موضوعات دیگه که مربوط به این بودن. مال دوست عزیز، پیش از اینکه ختم کنیم یک ارزیابی خودی را انجام بدیم. یک 5 موضوع دوست عزیز که توجه شما را به موضوعش می‌دهیم و شما را مکلف می‌سازیم به شکل گروپی را کار بکنین و بر شما ایمیل آدرس البته نشان داده شده یا بر شما تعریف شده که در اسناد قبلا شما با او ایمیل آدرس را به شکل گروپی روان میکنین. کدام دوست ما که در گروپ تنظیم نبود، کدام مشکل جدی نیست، میشه به شکل انفرادی روان بکنم. خوی 5 موضوع چی است دوست عزیز؟ میگه که شما از تدارکات عامه چی مفهوم به دست آوردین و تفاوت از او و تمایز از او به تدارکات خصوصی در چی هستن. این شما 15 الی 20 سطر نوشته میکنید دوست عزیز. من از یک کاری گروپی و تمرین گروپی دوست عزیز و خودم ارزیابی میکنید اینجا. دیگه موضوع دوست عزیز که میگه تدارکات شما به کاتگوری تقسیم بکنید، یعنی طبقه بندی های مختلف تدارکات شما بیان بکنید و اینم بگید که چرا ما طبقه بندی میکنیم. و پیشتر اشاره کردیم، یک دفعه در ریکاپ هم اشاره کردیم، اول بر شما تفصیل گفتیم که چرا مراحل تدارکات ما به شکل 3 مرحله یا چند مرحله کلی تقسیم کردیم و شما مشخص میسازین و اهمیت شو چرایش میگین و فعالیتی که در هر مرحله انجام میشه و جدا جدا نوشته میکنین و 15 الی 20 سطر به شکل گروپی ترتیب کرده روان میکنین. دیگه دوست عزیز، ما سر اصول عمومی تدارکات عامه صحبت کردیم. شما این اصول اهمیت زوره، ارتباطات یک با دیگه، اکمال و متمم بودن یک با دیگه، این صحبت میکنین و در حدود 15 الی 20 سطر شما در تدارکات عامه مطرح میسازین. علاوه شما ارتباطات بین انکشاف اقتصادی و تدارکات عامه را در افغانستان بیان میکنین و کوشش میکنین که این شما ای تو تمثیل بکنین که در یک سطح حکومتداری خوب این شما تسجیل میکنین. بنا تدارکات عامه و انکشاف اقتصادی را در سطح حکومتداری خوب شما بیان میکنین به حدود 15 الی 20 سطر به شکل گروپی روان میکنین. دوست عزیز، فکر میکنیم این بود درس امروزی ما که در اینجا خاتمه میافه. هر سوال داشتین، هر مشکل داشتین، هر توضیحی را که میخواستین و شما مشکل داشتین، ایمیل ادرس و سایر مراجع بر شما شاید گفته شود که به اون تماس شوین و مشکل خود حل بکنیم. اداره تدارکات انستیتوت تدارکات ملی در مجموع اداره تدارکات ملی و استادای تدارکات اداره تدارکات ملی در خدمت شما هستم. ان شاء الله مشکل شما را نمیمانم. درس ما به اینجا ختم شد. شما را به خداوند بزرگ و متعال میسپارم. وقتتان بخیر.